توی شبکه‌های مجازی که میگردم این چند وقته واقعا هر روزی که نگاه میکنی یه تعدادی از جوانای درخشان ایرانی رو میبینم که حالا اونجا محتوا دارن تولید میکنن، سنین مختلف. آخرین کشف من که نبوده، البته صفحه فلات ایران دیدم این بچه‌ها رو، ویدیوشون رو پست کرده بود. ما هم در شبکه‌های مجازی من و تو اون ویدیو رو به اشتراک گذاشتیم. از 2 دختر نوجوان دوقلو، اسمشون هم هست مهریماه و ماتینا. بانمک. این بچه ها انقدر درخشانند. ویدیوشون در تخت جمشید بود و برای معرفی تخت جمشید یه ویدیویی درست کردن تو شبکه مجازیشون. من دلم میخواد که با هم دیگه ببینیم، چون فکر کنم این بچه ها رو باید همه ایرانی ها بشناسن، باید معرفیشون کنیم و همیشه هم میگم این بچه ها مثل گارد جاویدان ایرانن. ببینیم ویدیوشو ببین. فکرشو کن 2500 سال پیش اینجا وایسادی، پادشاه روی تخت، سربازان در حال رژه و صدای چکمه ها روی سنگ های کاخ. حالا بیا با هم ببینیم چی از اون شکوه باقی مونده. خدای من چقدر اینجا قشنگه. اینجا فقط چند تا ستون نیست، اینجا شکوه یک امپراتوریه که زمان حریفش نشد. که میگفتن برده ها اینجا رو ساختن، کارگران دستمزد میگرفتن و اینجا رو درست. چقدر هم بانمکن هم اصلا وای نسل شیک پاسارگادی که میگن اینه. اصلا کجا اینا شبیه جمهوری اسلامیه؟ یعنی تو این دنیا این ایران رو میبینی، بعد یه ایرانی هم میبینی که اون آخونده توش بشکر میزنه، اون آقای به قول سالومه عمود خیمهشه، نمیدونم مسعود پزشکیان رئیس. اصلا 2 تا دنیای موازی کاملا غیر مرتبط. و کجای این نسل، تو گفتی شبیه جمهوری اسلامی، من میگم کجای این نسل شبیه 57؟ اون نسل 57، به خصوص اون کسانی که بهشون میگفتن روشنفکر و اتفاقا ضد ملی ترین و ضد ایرانی ترین، حتی در بعضی موارد واقعا روانپریش بودن این افراد. واقعا میگم یه چیزی هم که اون روز آناهیتا مهمونم بود، نسل زدی، بعد من دیدم یه تعدادی از بیننده هامون کامنت گذاشته بودن که آقا چرا اینقدر برجسته میکنین تفاوت بین نسل زد و با نسل‌های قبلی، یا مثلا یه جوری عنوان میشه انگار این نسل خیلی برترن، بهترن نسبت به نسل‌های قبلی. البته که خودم اشاره کردم به یه سری از 57یا، ولی میخوام بگم اتفاقا بچه‌های نسل زد، همین مهریماه و ماتینا، والدینشون انقدر آگاهشون کردن، دست پرورده و آموزش دیده والدینشون هستن که اونها هم حالا بعضیاشون نسل ما یه ذره قبل‌تر بودن که درخشان، باسواد و تحصیل کرده هست. این پدر مادرایی که خواستن بچه‌هاشون بچه‌های ایران باشن، نه بچه‌های انقلاب. میدونی خیلی برای اینکه این واژه بچه‌های انقلاب و جمهوری اسلامی خیلی استفاده کرد. برنامه بامدادی کودک بود رادیو ایران پخش می‌کرد، بچه‌های انقلاب. حالا شما خیلی جوونی، ولی الان خب واقعا باعث افتخار. چیز دیگه‌ای داریم ازشون و اتفاقا یه ویدیوی دیگه هم جدا کردم که این بچه‌ها نه تنها نسبت به تاریخ و فرهنگ ایران خیلی حساسن و آگاهن و محتوا درست میکنن، بلکه نسبت به مسائل روز که دور برشون میگذرم واکنش میدن. یه ویدیوی دیگهشون واکنش به قطعی‌های برق، دلم میخواد با هم دیگه ببینیم. شاید براتون جالب باشه که بدونی باز برق رفت، برو شمع رو بیار. این رو داشتم میگفتم. شاید براتون جالب باشه که بدونین ایران بیشترین منابع نفتی و گازی جهان رو داره و کلی معادنی مثل طلا و مس و آهن. شاید بی‌ربط باشه اما ما روزی 2 ساعت برق نداریم. میخوام بگم که این نسل واقعا نشون دهنده پیشرفت تمدنیه و این جاییه که تو میتونی به آینده روشن ایران امیدوار باشی. واقعا
و این بچه‌های کم هم نیست تعدادشون. با چت جی پی تی هم چت نمی‌کنن. و یک نکته که جالبه بگیم، همونطور که خودت گفتی، اینا به خاطر پدر مادرهای آگاهشون تونستن به این آگاهی برسن و اینقدر جرأت داشته باشن که خیلی حرفا رو بتونن بزنن و این فکر میکنم به این برمیگرده که خب مادر پدرهاشون از نسلی بودن که شاید بچه‌ها رو یک مقداری سرکوب میکردن و با شاید آموزه‌های جمهوری اسلامی در اون زمان همراهی داشتن. ولی این بچه‌هایی که مادر پدر این بچه‌های کوچیک الان میشن، اینا خودشون اون سرکوب رو دیدن و اون رو هیچ وقت به بچه‌های خودشون منتقل نکردن. دقیقاً همینطوره.